در این قسمت میخواییم راجع به نمودارهای آماری با هم صحبت بکنیم. بچه ها این فصل ما راجع به آمار و احتماله. یک بخشی از آمار و احتمال نمودارهای آماریه. ما باید بدونیم اصلا آمار چیه؟ تعریف آمار چیه؟ چی میخواد به ما بگه؟ بعدش بریم سراغ این که خب چجوری میتونیم یه آمار و اطلاعات رو روی نمودار پیاده سازی بکنیم و چجوری میتونیم از نمودارهای آماری استفاده بکنیم. قبل از هر چیزی میخوام بهتون مفاهیم اولیه آمار رو بگم. اگه مشکل داری آقا آمار اصلا یعنی چی، چیا میخواد توش مطرح بشه، اول فیلم خوب مشاهده بکن. شروع میکنیم مفاهیم رو میگیم، نمودارهای آماری رو تعریف میکنیم و بعدش روش مسئله حل میکنیم. شروع کنیم. اولین بحثمون روی تعاریفه. علم آمار چیه بچه‌ها؟ علم جمع‌آوری اطلاعات، سازماندهی و بررسی آنهاست. قشنگ دقت کن، تعاریف رو تو ذهنتون داشته باشید. بعضا همین تعاریف هم سوال میشه، همین که خود این تعاریف میتونه کمکت بکنه که بتونی مسائل رو حل بکنی، بتونی تجزیه تحلیل بکنی و بدونی آمار چی میخواد بگی. تعریف بعدیمون راجع به داده های آماریه. به اطلاعات جمع‌آوری شده داده آماری میگن. خیلی این اصطلاح شایع و رایجه. میگن آقا داده آماری، اطلاعات میشه داده. تو ذهنت داشته باش، این یک تعریف ریاضیه. پس تعریف دوم در ذهنمون داشته باشیم. تعریف بعدی، جدول داده ها. جدولی که در آن داده های آماری قرار میگیرد و میتوان در آن داده ها را با یکدیگر مقایسه کرد. بچه ها ما در نمودار آمار و نمودارهای آماری قبل از هر چیزی باید به جدول داده ها مراجعه بکنیم. یه جدولی به ما میدن، توش اطلاعات و داده ها را قرار میدن و باید با استفاده از اون جدول نمودار بکشیم. خب بریم جلو ببینیم به کجا میرسیم. فراوانی یعنی چی؟ تعداد یا مقدار یک دسته از داده های آماری را فراوانی میگویند. این تعریفم خیلی رایجه. بدونید که فراوانی یعنی تعداد یا مقدار داده ها. تعریف بعدیمون چوب خط بیانگر فراوانی میباشد و برای شمارش داده ها استفاده میگردد. چوب خط رو تو مسائل بهتون نشون میدم، خیلی باید استفاده کردن باش رو بلد باشیم، استفاده بکنیم، خیلی هم مطرح میشه. چوب خط بحثیه که خود فراوانی رو میخواد به ما نشون بده. اما نمونه از جدول داده ها به یه همچین شکلیه. مثلا برای تعداد دانش آموز علاقمند به ورزش والیبال در یک مدرسه یه همچین جدولی رو ما میتونیم ترسیم کنیم. این یک مثال بچه ها. بر فرض مثال شما مقطعت رو مثلا فرض کن هفتم، هشتم، نهم داری، فراوانیت رو فرض کنید 5 نفر تو هفتم، 4 نفر توی مقطع هشتم و 6 نفر تو مقطع نهم، همه اینا مثاله. و چوب خط رو چجوری نمایش میدن؟ همون تعریفی که ما داشتیم. چوب خط میشه به تعداد فراوانی ما باید چوب خط رسم بکنیم. اما یه نکته کوچیکی داره، ما هر 5 تا چوب خط رو باید یه دستش کنیم. همینطوری که میبینید فرض کنید 1 2 3 4 و خط پنجم رو به صورت افقی دسته‌بندی می‌کنیم برای چوب خطمون. خب مقطع هشتم اون 4 نفر وجود داره، تعدادش 4 تاست، بنابراین 4 تا خط میکشیم و کمتر از یک دسته کامله. مقطع نهم اون 6 نفره، بنابراین یک دسته 5 تایی به اضافه یک نفر که میشه 6 نفر. خیلی راحت و خیلی دم دستی این مسائل، ولی نیازه که همه بچه ها باهاش آشنا باشن. خب بریم سراغ بحث اصلیمون، انواع نمودارهای آماری. خب ما اینجا میخواییم 4 دسته نمودار آماری بهتون بگیم. 4 نوع نمودار آماری داریم. اولیش چیه؟ نمودار میله‌ای یا ستونی. اسم این نمودار ستونی هم هست. یعنی چی؟ میگه بیانگر فراوانی داده ها، مقایسه آنها، پیدا کردن بیشترین و کمترین داده. یعنی چی؟ میاد میگه ما یه نمودار داریم، نمودارش نمودار ستونیه، به صورت ستونی میله‌ای در کنار هم قرار میگیره. اما همه اینو ما میدونیم، مهمترین مبحث اینه ما چه زمانی از این نمودار استفاده میکنیم. زمانی که میخواییم چیکار بکنیم؟ داده ها رو با هم مقایسه بکنیم، بیشترین داده رو پیدا بکنیم، کمترین داده رو میخواییم پیدا بکنیم، میخواییم بدونیم هر داده چقدر فراوانی داره.
بسید من همینجا بهتون بگم. ببینید ما حتی در مقاطع بالاتر، حتی در فرض کنید آمارهای پیشرفته ای هم که ارائه میشه، خیلی از جاها نمیدونیم کی باید از چه نموداری استفاده بکنیم. بعضا زمانی که فرض کنید احتیاجی به این نمودار نیست، میبینیم که اومدن نمودار میله‌ای دارن ارائه میکنن. اشتباهه بدونیم هر نموداری رو باید کجا استفاده کرد. نها کنید تعریف نمودار بعدی رو نها کنید. نمودار خط شکسته است. میگه چی؟ میگه بیانگر تغییرات، پیشرفت و پسرفت و یا روند. خیلی از جاها خود من مشاهده کردم، شما هم فکر میکنم میتونید بعضا و در آینده مشاهده بکنید، افراد به اشتباه میخوان بیشترین داده رو نشون بدن به طرف مقابلشون، ولی میان از نمودار خط شکسته استفاده میکنن. طرف میخواد فرض کنید داده ها رو با هم مقایسه بکنه، ببینه کدوم بیشتر فراوانی داره، کدوم کمتر فراوانی داره، میاد نمودار خط شکسته استفاده میکنه. یا به علکسش طرف میخواد روند یه سری از اطلاعات رو نشون بده، بگی آقا این نموداره رو نگاه کنید، روندش رو نگاه کن چجوریه، ولی اشتباه به جایی که از خط شکست استفاده کنه میاد از نمودار ستونی استفاده میکنه. حتی در مقاطع بالاتر این اتفاقات میفته. از همین الان یاد بگیریم چه نموداری رو چه وقت باید استفاده بکنیم، هر کدوم از این نمودارا برای چی ساخته شده. پس دو تا از نمودارامون الان مشخص شد کی باید از چه نموداری استفاده بکنیم. نمودار سومون نمودار تصویریه. میگه بیانگر وضعیت کلی داده ها به صورت تقریبی. معمولاً واسه زمانی که داده های شما یک عدد بسیار بزرگیه، فرض کنید جمعیت ایران مثلا، فرض کنید جمعیت یک کشوری، شما میخوایی 75 میلیون، 80 میلیون، 90 میلیون، 100 میلیون رو روی یک نمودار نشون بدی. خب این به صورت این که بیای نمودار فرض کن ستونی نشون بدی شاید خیلی رایج نباشه. البته که میشه در بعضی از موارد به صورت ستونی هم نشون داد، اما رایجش اینه زمانی که شما اعداد رو میخوای به صورت تقریبی بگی، مثلا داری 75 میلیون و 600 هزار خورده ای، میتونی تقریبیش کنی، بگی آقا 75 میلیون و از نمودار تصویری کمک بگیری. درست شد؟ مثالش هم براتون آوردم، در ادامه خواهیم دید. نمودار بعدیمون نمودار دایره‌ایه. بیانگر چیه؟ بیانگر درصد و سهم داده ها از کل. یعنی چی؟ یعنی شما میخوایی بگی مثلا دارم مثال میگم، فلان قد درصد از جامعه رو مثلا خانوم ها تشکیل دادن، فلان قد درصد از مقاطع، بچه های مقاطع مثلا فرض کنین هفتم رو آقایون، آقا پسرها تشکیل دادن. درسته؟ میخوایی درصد بگی، میخوایی بگی که چقدر از کل سهمشون چقدره. اینجا دیگه وقتی میخوایی بگی سهم آقایون از این تعداد کل چقدره، دیگه رایج نیست شما نمودار ستونی ترسیم کنی، رایج نیست شما نمودار خط شکسته ترسیم کنی. وقتی میخوایی بگی سهم این افراد از کل چقدره، باید نمودار دایره‌ای رسم کنید. درست شد؟ این 4 تا نمودار رو تو ذهنمون داشته باشیم، کاربردایی هم که بهتون گفتم تو ذهنتون داشته باشید. در ادامه که سوال گفتم خودت میفهمی که آره اینجا مثلا باید نمودار دایره‌ای استفاده کرد، فلان سوالو باید نمودار خط شکسته استفاده کرد. خب پس مفاهیم اصلی این نمودارها تو ذهنمون باشه. مورد استفاده این که آقا مثلا این نمودار کی استفاده میشه، نمودار تصویری کجا استفاده میشه، این موارد هم در ذهنتون باشه تا بریم سراغ سوالاش. اما نمودار میله‌ای یه تعریفی ازش داشته باشیم. برای رسم این نمودار دو محور عمود بر هم رسم میکنیم، محور عمودی بیانگر فراوانی و محور افقی بیانگر موضوع داده ها میباشد. حالا میخواییم دونه دونه این نمودارا رو براتون توضیح بدیم و ترسیمش کنیم. دو تا محور عمود بر هم داره، محور عمودش بحث فراوانی رو داره و محور افقیش بحث موضوع داده ها رو داره. چه جوری سوال میدن؟ نگاه کن، میگه برای رنگ‌آمیزی یک مدرسه مطابق با جدول زیر به رنگ نیاز داریم، نمودار مربوط به آن را رسم کنید. خب یه جدول داده داده، من اولین اسلایدی که داشتم براتون مفاهیمو میگفتم گفتم یه جدول داده داریم، ما یه جدولی داریم اطلاعات رو توش بیان میکنه، از این جدوله باید کمک بگیری نمودارتو رسم کنی. خب این جدول به ما داده،
میگه رنگ قرمز و آبی و زرد و سبز رو میخوایم استفاده کنیم. فراوانیش هم به کیلوگرم به ما داده، گفته 10 کیلوگرم رنگ قرمز، 7 کیلوگرم رنگ آبی، 8 کیلوگرم رنگ زرد و 6 کیلوگرم رنگ سبز میخوایم استفاده بکنیم. اینو خود سوال به ما داده، میگه اینو نمودارش کن، جدول داده ها رو بهت داده، میگه نمودارش کن. خب من میام یه چیزی هم بهش اضافه کنم، برای تمرین خودمون دارم میگم. فرض کن ما یه ستونی هم اضافه کنیم به جدولمون به عنوان چوب خط. چجوری چوب خطش رو رسم میکنیم و ترسیم میکنیم؟ بر اساس فراوانی. خب رنگ قرمز ما که 10 کیلوگرمه میشه چند تا چوب خط؟ میشه 10 تا چوب خط، یعنی دو تا دسته 5 تایی. رنگ آبی ما که 7 کیلوگرمه میشه 7 تا چوب خط، یه دسته 5 تایی با یه دونه دو تا. رنگ زرد ما میشه یه دسته 5 تایی با یه دونه 3 تا. و رنگ سبز ما میشه یه دسته 5 تایی با یه دونه چوب خط. چوب خط رسم کردن هم برامون تمرین بشه، یه همچین شکلی داره. اما نمودارش چجوری نمودار را ترسیم کنیم؟ میگیم آقا گفتی دو تا خط عمود بر هم، خط عمودی بیانگر فراوانیه که آقا چقدر فراوانی داره، چند کیلوگرم فراوانی داره، و خط افقی ما بیانگر خود رنگ هامونه، بیانگر موضوعمونه. موضوع ما رنگ هاست، رنگ قرمز، رنگ آبی، رنگ زرد و رنگ سبز. حالا ما میخوایم اینو ترسیم بکنیم. خیلی راحت میایم میگیم آقا رنگ قرمز ما 10 کیلو بوده، بنابراین رنگ قرمز من باید تا 10 کیلوگرم ترسیم بشه به عنوان یک ستون. نمودارمون اسمش نمودار میله‌ای، نمودار ستونیه. رنگ آبی ما باید 7 کیلوگرم باشه، یه همچین شکلی داره. رنگ زرد ما باید 8 کیلوگرم باشه و رنگ سبز ما باید 6 کیلوگرم باشه. به یه همچین ترتیبی ما نمودارش رو ترسیم میکنیم و میبینیم که حالا اون توضیحی که من بهتون دادم، نمودار میله‌ای یا نمودار ستونی بیانگر تعداد و فراوانی و مقدار داده هاست. یعنی شما اگه اینو جدول رو نشونه یه نفری ندی، اصلا جدول رو پاک کنی، بگی آقا این نمودار ماست، از این نمودار طرف مقابل شما باید بفهمه که آقا بیشترین فراوانی برای کدوم رنگه؟ برای رنگ قرمز چقدر؟ 10 کیلوگرم. کمترین فراوانی واسه کدوم رنگه؟ رنگ سبز. چقدر؟ 6 کیلوگرم. درسته؟ این اطلاعات رو به ما میده نمودار میله‌ای و نمودار ستونی، و با یک نمودار میتونی شما مفاهیم زیادی رو به طرف مقابلت بگی بدون اینکه جدول داده ها رو داشته باشه.